نام خدا و با عرض سلام شما بیننده هر ساعت خبر از یک هستید. سفیر ایالات متحده آمریکا در افغانستان از توافق تازه در مورد تفتیش آرای انتخابات ریاست جمهوری افغانستان استقبال کرده است. در خبرنامه سفارت آمریکا در کابل آمده است که جیمز کانن کم از اعلام روز گذشته کمیسیون مستقل انتخابات و هیئت معاونیت سازمان ملل متحد که بر بنیاد آن کمیسیون مستقل انتخابات معیارهای بازشماری و باطلسازی را روی دست گرفته استقبال میکند. در این حال ماری هرف سخنگوی وزارت خارجه آمریکا نیز از نهایی شدن کارشی و ابطال آرا استقبال کرده و آن را با معیارهای بین المللی استوار دانسته است. رئیس جمهور کرزی بار دیگر بر تکمیل شدن هر چیز زودتر روند تفتیش آرای انتخابات ریاست جمهوری تاکید کرده است. آقای کرزی که با نماینده جدید ایالات متحده آمریکا برای افغانستان و پاکستان دیدار کرده، افزوده است که مردم با سهم گسترده‌شان در انتخابات اکنون می‌خواهند که نتیجه انتخابات هر چیز زودتر مشخص شود. در خبرنامه ارگ ریاست جمهوری آمده است که دانیل فلتمن نماینده جدید آمریکا برای افغانستان و پاکستان در دیدار با رئیس جمهور کرزی درباره روند بازشماری و تفتیش آرا و پیشرفت‌های اخیر گفتگو کرده است. کارشیوه باطل ساختن آرا نهایی شد. کمیسیون مستقل انتخابات و سازمان ملل متحد دیروز در نشست این کارشیوه را نهایی دانستند و توافق هر دو نامزد ریاست جمهوری به آن اطمینان دادند. سازمان ملل متحد هشدار داد اگر این کارشیوه پذیرفته نشود، افغانستان با پیامدهای منفی زیادی همراه خواهد شد. تأخیر در اعلام نتیجه انتخابات به شدت اقتصاد کشور را ضربه زده و بازار کسب و کار را فلج ساخته است. شماری از بازرگانان کشور میگویند مشخص نشدن نتیجه انتخابات بازرگانان را سردرگم ساخته و سبب شده است تا آنان جرأت سرمایه‌گذاری در کشور را نکنند. از سوی هم مردم نیز از این وضعیت سخت شکایت میکنند و میگویند انتخابات برخلاف انتظار آنها به جای بهبود زندگیشان سبب افزایش دشواری‌های اقتصادی و امنیتیشان شده است. و سخنگوی کاخ سفید گفته است که روسیه با انزوای بیشتر روبرو خواهد شد. جاش آرنست افزوده است که روسیه باید از نفوذ خود بر جلوی طالبان هوادار روسیه استفاده کند و از انتقال جنگ افزار سنگین از مرزهای روسیه و افتادن آن به دست جلوی طالبان روسیه جلوگیری نماید. و هشدار داده است که در غیر آن مسکو با انزوای بیشتر و احتمال اعمال هزینه‌های بیشتر اقتصادی از سوی جامعه جهانی روبرو خواهد شد. این بود فشرده تازه‌ترین خبرها تا این ساعت. از همراهیتان سپاس. خدا نگهدار.